امشب در 24 انتظار واشنگتن از پایان حملات به ایران طی چند هفته آینده. مارکو روبیو میگه ایالات متحده بدون اعزام نیروی زمینی هم قادر به اهدافش در این جنگ برسه. So there has been a forever war in the Middle East because the Iranians, their mantra is death to America, death to Israel, death to Saudi Arabia. حمایت گسترده جمهوری خواهان از سیاست‌های رئیس جمهوری آمریکا در کنفرانس اقدام سیاسی محافظه‌کاران. حامیان ترامپ در سیپک میگن او میخواد به جنگ بی پایان ایران علیه جهان پایان بده. و با افزایش نگرانی‌ها درباره امنیت دریانوردی در تنگه هرمز، امارات متحده عربی از رایزنی برای تشکیل یک ائتلاف دریایی چند ملیتی برای بازگشایی تنگه هرمز خبر داد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. CBS به نقل از چند منبع آگاه گفته انتظار میره امروز پاسخ نهایی تهران به طرح 15 بندی ایالات متحده برای صلح اعلام بشه. این گزارش به نقل از دو منبع میگه مقامات کاخ سفید با احتیاط امیدوارن مذاکرات با جمهوری اسلامی پیشرفت داشته باشه. در همین حال اکسیوس نوشته جی ونس معاون ترامپ اوایل هفته در تماس تلفنی پرتنش با بنیامین نتانیاهو او رو به دلیل ارائه پیشبینی‌های بیش از حد خوشبینانه درباره جنگ ایران مورد انتقاد قرار داده. همزمان دومین روز نشست وزرای خارجه کشورهای گروه 7 در پاریس در حال برگزاریه و بنابر گزارش‌ها فضای مثبت این جلسه در بحبوحه جنگ علیه جمهوری اسلامی بیانگر کم شدن اختلافات واشنگتن با متحدان اروپایی. لیلی نیکفر از بروکسل و همینطور مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ما هستن. لیلی، با تو شروع می‌کنم. چه می‌دونیم در مورد این کم شدن تنش‌ها بین اروپایی‌ها و آمریکا؟ خب اونطور که اسوسییتد پرس میگه خب در روز دوم نشست کشورهای گروه 7 مارکو روبیو هم حضور داشته و او سعی کرده که مواضع و راهبرد ایالات متحده رو توضیح بده به شرکای اروپاییش، اما باز همین رسانه میگه که همچنان تردیدها و نگرانی‌هایی در بین اروپایی‌ها وجود داره. این گزارش بر اساس منابع دیپلماتیک عنوان شده. چیزی که میدونیم این هست که در پایان نشست در واقع امروز این گروه تقریبا ساعتی پیش یک بیانیه ای رو منتشر کردن. در اون به برخی مواردی اشاره کردن. اولا که تاکید کردن که هرچه سریعتر حملات به مواضع غیر نظامی باید بهش خاتمه داده بشه و گفتن که همه این 7 کشور هم نظر هستن که از تبعات انسانی و اقتصادی این حملات نظامی باید کاسته بشه و اعلام همکاری و آمادگی کردن که در این راستا عمل بکنن. اونها از حملاتی که به کشورهای منطقه داره انجام میشه به مواضع دیپلماتیک، به زیرساختهای حیاتی ابراز نگرانی کردن و گفتن که هرچه سریعتر این حملات باید متوقف بشه و همینطور گفتن که آزادی و ایمنی کشتیرانی در تنگه هرمز باید تضمین بشه. در مورد در واقع یک ائتلافی هم میدونیم که کشورهای اروپایی دارن آماده میکنن. برخی از کشورها ابراز آمادگی کردن که برای بعد از جنگ در واقع بخوان تضمین امنیت کشتیرانی رو در اونجا ازش حمایت بکنن. اما امروز آقای وادفول وزیر خارجه آلمان ضمن این که گفته که هیچ اختلافی در خصوص مسئله ایران با ایالات متحده نداره، کشورش گفته که هنوز از طرف ایالات متحده دعوت برای شرکت نظامی در زمان جنگ در مأموریت تنگه هرمز نشده، اما این کشور آماده است که در زمان پایان جنگ در واقع بعد از جنگ در هر نوع مأموریتی که بتونه تضمین بکنه آزادی کشتیرانی رو حضور داشته باشه. در کل اگر به صحبت‌های ژان نوئل بارو وزیر خارجه فرانسه که در واقع میزبان این نشست بود هم نگاه کنیم، اروپا موضعش این هست که اقداماتی رو انجام بده که به کاهش تنش و در واقع افزایش دیپلماسی بخواد کمک بکنه. خانم کالاس مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا هم گفته که اتحادیه اروپا برای اینکه این درگیری‌های نظامی کاهش پیدا بکنه از طریق دیپلماتیک همچنان به رایزنی‌های خودش با کشورهای منطقه و همینطور طرفین این درگیری ادامه بده. اما
در مورد اینکه چطور میخوان از طریق دیپلماتیک به این درگیری ها پایان بدن یا مثلا تنش ها رو متوقف کنن، در مورد این قضیه صحبتی نکردن. اما از اینکه ایالات متحده و جمهوری اسلامی بخوان در واقع گفتگوهایی رو داشته باشن، حمایت ها و اقدامات لازم رو گفتن که انجام خواهند داد. مریم، در ابتدای مقدمه همین بخش گفتم CBS به نقل از چند منبع آگاه گفته انتظار میره همین امروز پاسخ طرف ایرانی به طرح 15 بندی آمریکا دریافت بشه. این در حالی که همین حدوداً نیم ساعت 40 دقیقه پیش عباس عراقچی توییتی زده گفته که این حملاتی که اسرائیل به 2 کارخانه بزرگ فولاد ایران انجام داده و همینطور یک نیروگاه و سایت‌های هسته‌ای زیرساخت‌های ما رو مورد هدف قرار داده و گفته ایران بهای سنگینی برای به گفته او جنایات اسرائیل طلب میکنه و این در تناقض هست با رویکرد رئیس جمهوری آمریکا برای دیپلماسی. خب ما کم شاهد نبودیم فرداد این تناقض‌ها رو که ایالات متحده آمریکا از جمله رئیس جمهور ترامپ یک چیز رو میگه و بعد مقامات جمهوری اسلامی میان اون رو کاملا رد میکنن. اما بر اساس اون چه که ما میدونیم و رسانه‌ها دارن گزارش میکنن، در همین ساعات آینده باید پاسخ جمهوری اسلامی به دست کاخ سفید برسه که این بسیار مهم خواهد بود. همزمان با همه این خبرها ما داریم تحولات دیگری رو هم در رابطه با جنگ دنبال می‌کنیم، از مواضع دولت مردان آمریکا گرفته تا مسیر مذاکرات، تنگه هرمز و همچنین تحرکات نظامی. تو اشاره کردی در آغاز برنامه به تازه‌ترین اظهارات مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا که تاکید کرده که ایالات متحده پیام‌ها و نشونه‌هایی را از سوی مقام‌های جمهوری اسلامی دریافت کرده که نشون میده جمهوری اسلامی تمایل داره که گفتگو بکنه حداقل درباره بعضی از مسائل. همچنین روبیو گفته که واشنگتن میتونه بدون اعزام نیروهای زمینی به اهدافش در ایران برسه و عملیات آمریکا در بازه زمانی کوتاهی به پایان خواهد رسید و گفته این ماه‌ها طول نخواهد کشید و هفته‌ها فقط طول میکشه که ایالات متحده آمریکا بخواد جنگ رو به پایان برسونه. و همچنین بر اساس گزارش‌های انتظار میره که به هر حال همین حرف‌های روبیو در آخر همین گزارشی باشه که قرار هست پاسخ جمهوری اسلامی به دست ایالات متحده آمریکا برسه. به هر حال میدونیم که دونالد ترامپ یک پیشنهاد 15 ماده‌ای رو داده بود به جمهوری اسلامی که بعداً ما گزارش‌هایی رو داشتیم که جمهوری اسلامی داره در این مورد رایزنی میکنه. در همین حال توجه‌ها در واشنگتن روی نقش جی دی ونس معاون رئیس جمهور آمریکا متمرکز شده، کسی که به نظر میرسه چهره کلیدی در مذاکرات با جمهوری اسلامی تبدیل شده. همزمان آکسیوس گزارش داده که ونس تماس تلفنی پرتنشی رو داشته با بنیامین نتانیاهو و گفته که ارزیابی‌های نتانیاهو بیش از حد خوشبینانه بوده در مورد جنگ و اینکه گفته بود که نتانیاهو گفته که میتونیم ما هفته‌ها در طول چند هفته در واقع این جنگ رو پایان بدیم، ولی به نظر میرسه که این واقعیت نداشته. به هر حال گزینه‌های دیپلماتیک در کنار گزینه‌های دیپلماتیک گزینه‌های نظامی هم بر روی میز هست. گزارش‌ها از واشنگتن حاکی از این هستند که پنتاگون داره بررسی میکنه اعزام 10,000 نیروی زمینی دیگر به خاورمیانه که به گفته مقام‌های دفاعی میتونه افزایش بده گزینه‌های نظامی رئیس جمهور ترامپ رو برای اینکه اگر بخواد این تنش‌ها و این جنگ‌گیری‌ها حتی شدیدتر هم بشه در صورت اینکه مذاکرات شکست بخوره. ممنونم از هر دوی شما. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک و لیلی نیکفر از بروکسل. ساعتی پیش هم وزیر خارجه آمریکا گفته ایالات متحده کارخانه‌های تولید موشک و پهپاد ایران، نیروی دریایی، نیروی هوایی و پرتابگرهای موشکی این کشور رو به شدت نابود میکنه تا تهران دیگه نتونه از اونها برای دستیابی به سلاح هسته‌ای استفاده کنه. ما کارخانه‌های تولید موشک، راکت و پهپادشان را نابود خواهیم کرد. نیروی دریاییشان را نابود می‌کنیم. نیروی هواییشان را از بین می‌بریم و به شکل گسترده پرتابگرهای موشکیشان را نابود خواهیم کرد تا دیگر هرگز نتوانند پشت این سلاح‌ها پنهان شده و به سلاح هسته‌ای دست یابند. ما این اهداف را محقق می‌کنیم. همین حالا هم در حال دستیابی به همه آنها هستیم. در اکثر موارد جلوتر از برنامه پیش می‌رویم و می‌توانیم همه این اهداف را بدون حضور نیروی زمینی به دست آوریم. درباره دلیل استقرار
نیروها باید بگویم که رئیس جمهور باید برای چندین سناریوی احتمالی آماده باشد. موضوعاتی که در رسانه‌ها درباره‌شان صحبت نمی‌کنند. شما را به وزارت جنگ ارجاع می‌دهم که احتمالاً دقیقاً همین را به شما خواهند گفت. ما می‌توانیم همه اهداف خود را بدون نیروی زمینی به دست آوریم، اما همیشه آماده ایم تا رئیس جمهور حداکثر گزینه‌ها و انعطاف‌پذیری را داشته باشد تا در صورت بروز هر اتفاق غیرمنتظره‌ای بتواند بهترین تصمیم را بگیرد. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک، به کرات مقامات دولت آقای ترامپ دارن از توانایی نظامی ارتش ایالات متحده حرف میزنه که فکر میکنم کمتر کسی در جهان اون رو درش تردیدی داشته باشه. مشخصه که توان بسیار زیادی دارن، به خصوص که الان با حمایت اسرائیل هم همراه هست. بسیاری از موشک‌های جمهوری اسلامی رو نابود کردن، نیروی دریایش رو نابود کردن، بعضی از صنایع زیرساختی رو بهش حمله کردن. اما اون چیزی که به نظر جمهوری اسلامی روش سرمایه‌گذاری کرده یک جنگ متقارن نیست، برای اینکه اونها چیز زیادی به نظر نمیاد برای از دست دادن داشته باشن و این هزینه رو بسیار بالا برده. چقدر با این که ما بهترین ارتش دنیا هستیم و قدرت بسیار زیادی داریم میشه با این واکنش غیر متقارن تهران ادامه داد برای آمریکا؟ ببینید، فکر میکنم 3 مسئله هست که شاید شاخصهایی باشه به ما کمک کنه که بتونیم ببینیم نهایتاً چه کسی میتونه پیروز میدان باشه. یکی این که خب منابع کدوم طرف بیشتره، که همونطوری که خودتون اشاره کردین ایالات متحده منابع هم مجهزتری داره، هم از نظر تکنولوژی بسیار جلوتره و با فاصله از ایرانه. مسئله دیگه انعطاف پذیری و سرعت تطبیقه که خب ارتش اسرائیل برای مثال خیلی منعطف‌تره تا ارتش آمریکا یه بوروکراسی بسیار کندی داره که این در ساختار نیروی نظامی و پنتاگون هم همینه. البته آقای ترامپ به نظر میاد که اتفاقاً یه بخشی که انتقاد بهش میکنن از سیاسیون به این دلیل که مقداری از اون پروسه ها رو کلاً بایپاس کرده، دور زده، استفاده نمیکنه ازشون و داره سعی میکنه ارتش رو انعطاف پذیر بکنه نسبت به رویه‌ای که در میدان داره اتفاق میفته. از اون طرف جمهوری اسلامی میدونیم تطبیق پذیری خوبی داره، یعنی به سرعت خودشون رو بازسازی میکنن و با جایگزینی نفرات یا تغییر تاکتیک میتونن خودشون رو تطبیق بدن با وضعیت موجود. به همین دلیل هم هنوز به هر حال میبینیم دارن مقاومت میکنن، کماکان میتونن موشک بزنن. ولی نکته شاید مهمتر مسئله تاب‌آوریه که طرفین تا کجا میتونن تاب بیارن. فکر میکنم در ابتدای این جنگ یا پیش از اینکه جنگ شروع بشه یه برداشتی در طرفین وجود داشت، حتی در آمریکا، در اروپا و در جمهوری اسلامی، که آقای ترامپ توانایی تاب‌آوری نداره، یعنی تا قیمت نفت بره بالاتر، تا یک سرباز آمریکایی کشته بشه، تا ماجرا سخت بشه، پا پس میکشه. فکر میکنم لااقل تا الان نشون داده که اینطور نیست و خیلی بیشتر از حد انتظار تاب‌آوری داشته. ولی از اون طرف مسئله اینه که تاب‌آوری جمهوری اسلامی به این دلیل بالاست که هزینه تاب‌آوری جمهوری اسلامی زیاد نیست، یعنی مردمن که اون هزینه رو دارن میدن و از اونجایی که جمهوری اسلامی به مردم خودش حسابی نمیده و نماینده‌ای نیست که نگران افکار عمومی داخل باشه، تاب‌آوریش خیلی بالاتره. یعنی شما هر چقدر در داخل قرار باشه زیرساخت بزنن، مردم کشته بشن، اینها باعث نمیشه که اونها دوباره فکر کنن و بخوام پاپس بکشن. بنابراین فکر می‌کنم این 3 مورد به ما میگه که باید دید تا کجا طرفین میتونن این راه رو ادامه بدن. اگر که این شیوه ادامه داشته باشه و آقای ترامپ عقب نشینه، به دلیل اینکه به نظر میاد که خب قابل درکه منابع اینور بیشتره، در نهایت میتونن اونها رو وادار بکنن که تسلیم بشن. ممنونم از شما. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ما. کنفرانس اقدام سیاسی محافظه‌کاران آمریکا موسوم به سیپک در تگزاس در حال برگزاریه و بنابر گزارش‌ها بیشتر جمهوری‌خواهان در سیپک از حملات آمریکا به مواضع جمهوری اسلامی و همینطور از سیاست‌های دونالد ترامپ حمایت کردند. خبرنگارمون سمیرا قرایی از محل اجلاس سیپک در مرکز همایش‌های گیلورد، اگر اشتباه تلفظ نکرده باشم، در تگزاس به ما پیوسته. سمیرا، به ما بگو که چطور بوده تا الان واکنش‌ها به خصوص اون بخشای غیر مداخله جوی حزب جمهوری خواه که خیلی هم به روی کار آمدن آقای ترامپ کمک کردن، چطور دارن ارزیابی میکنن این جنگ فعلی رو؟
اتفاقا همین دقایقی پیش سخنرانی استیو بنن تمام شد. یکی از صداهایی است که مخالف عملیات آقای ترامپ در خاورمیانه و علیه جمهوری اسلامی بود، ولی جالب اینجاست که در سخنرانی که انجام داد اتفاقا زیاد به اون بحث نپرداخت، یعنی حذر کرد از اینکه بخواد زیاد اون ماجرا رو باز بکنه، مخالفت خودش رو علنی بکنه. حتی به این نکته اشاره کرد که آن چیزی که آغاز کرده آقای ترامپ باید اون رو تمام بکنه. ولی اینجا در سالن اصلی این بحث‌ها به این شکل در جریانه، در اتاق رسانه‌ها، جاهایی که غرفه‌های مطبوعاتی هست، خب اونجا میشه اون صداهای مخالف رو بیشتر شنید تا اینجا که سخنرانی‌های اصلی داره برگزار میشه. آقای ترامپ عملیات خشم حماسیش طرفدار زیاد داره در پایگاهی که اتفاقاً آدم‌های زیادیش اینجا الان هستند، یعنی افراد نزدیک به جنبش محافظه‌کار، حالا چه آنهایی که ماگاه هستند چه بدنه سنتی جمهوری‌خواه، حمایت میکنن از اقدامی که آقای ترامپ داره انجام میده. ولی خب سایه‌اش بسیار سنگینه. اتفاقی که افتاده روی بحثا سایه انداخته و در مجموع صداهای مخالف و موافق رو زیاد میشه شنید در بحث‌های غیر رسمی. در بحث‌های رسمی حمایت رو بیشتر، تا اونجایی که من امروز دنبال کردم و متوجه شدم، 2 روز هست که برگزاری شده، یعنی شروع شده از 2 روز پیش، فردا هم تمام خواهد شد. چهره‌های سرشناس بسیاری هستن. یکیشون فرداد مارک والاس بود از سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای که صحبت‌های مفصلی رو راجع به جمهوری اسلامی کرد و به این نکته اشاره کرد که یا با این عملیات جمهوری اسلامی میره یا اونقدر ضعیف میشه، یعنی آقای ترامپ مشخصا براندازی رو نمیکنه ولی انقدر ضعیف میشه که در نهایت به دست مردم سقوط خواهد کرد. بریم بخشی از صحبت‌های آقای والاس رو بشنویم. جنگی که سالهاست بر جهان و اقتصاد آمریکا سایه انداخته تلفات زیادی گرفته و به خاطر کنترل مسیرهای حیاتی هزینه بیشتری به مردم تحمیل کرده. جنگی که در نهایت همه مسیرهایش به تهران ختم می شود. در خاورمیانه هم این وضعیت ادامه داشته، چون شعارهایی مثل مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر عربستان مطرح بوده. هر رئیس جمهوری، حتی آنهایی که با برخیشان موافق نبودم، این مشکل را فقط به تعویق انداخته و به آینده موکول کرده و همین باعث شده برای آمریکایی‌ها خطرناکتر و پرهزینه‌تر شود. طی 47 سال هم آمریکایی‌ها و هم متحدان ما به دست ایران و نیروهای نیابتیش کشته شدند و مردم هم هزینه‌اش را از جمله در قیمت بنزین پرداخت کردند. ترامپ اما مسیر متفاوتی رفت. او دید ایران در حال توسعه موشک‌های پیشرفته و ادامه برنامه هسته‌ای است، در حالی که رهبریش تضعیف شده. این وضعیت را هم تهدید دید و هم فرصت و گفت من این جنگ بی‌پایان را تموم می‌کنم. فرداد، بحث جنگ یک بحثه، بحث دیگر آینده ایران هست. رهبری در ایران فرداست که حضور شاهزاده رضا پهلوی در این کنفرانس اون بحث رو اتفاقا زیاد آورده زیر نورافکن و دارن بهش توجه میکنند. قرار هست که سخنرانی انجام بده. امروز به نظر میرسه که سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی بخواد برگزار بشه. ایرانی‌های بسیار زیادی هم آمدن اینجا با پرچم‌های شیر و خورشید نشون دارن میدن به این جنبش، به این احزاب مختلف محافظه‌کار که اینها شاهزاده رضا پهلوی رو دارند، به او اقتدا میکنند. او برای آینده ایران برنامه داره و این به شدت اینجا واضح است. شعارهای ایرانی که در همین سالن، همین پشت این درها ما داریم میشنویم. اما همراه من اینجا در این کنفرانس امین صوفیانمهر حضور داره. آقای صوفیانمهر از تحلیلگران مسائل سیاسی است. آقای صوفیانمهر، خیلی ممنونم که وقت خودشون رو به ما میدید. راجع به همین مردم که بهش اشاره کردم که اینجا هستند، چقدر نقش اینها رو مردم حامی شاهزاده رضا پهلوی یا مردمی که دارن تقاضای مردم در داخل ایران رو به گوش آمریکا و جهانیان میرسونند، نقش اونها رو شما چطور میبینید؟ من فکر کنم نقش ایرانیان خارج از کشور بسیار مهمه. اونا نقش یک پل ارتباطی میان سیاستگزاران آمریکایی و همچنین مردم ایران رو بازی میکنن. در 2 حوزه میتونن این ایرانیان بسیار مفید باشن. یکی در حوزه میدانی اعتراضات و دیگه در حوزه به اصطلاح شناخت سازوکارهای دموکراتیک در این کشور هاست، استفاده از حق رأیشونه، تماس با نمایندگانشونه و انتخاب نمایندگانی که از سیاست‌هایی که به نفع مردم ایران حمایت میکنن. ایرانیان خارج از کشور میتونن این 2 تا نقش اساسی رو ایفا کنن که به نظر من در نقش اول میدانی به خوبی درخشیدن، ولی در حوزه شناخت سازوکارهای دموکراتیک و استفاده از این سازوکارها هنوز ما کارهای ناکرده زیادی داریم.
آقای سوفیامر، حضور شاهزاده رضا پهلوی رو چطور می‌بینید؟ چقدر فکر می‌کنید که اون میتونه یک دلگرمی بده به محافظه‌کارانی که نگرانند که اگر سقوط جمهوری اسلامی بخواد آشوبی رو در منطقه برپا بکنه، بخواد آمریکا رو بیشتر درگیر اون آشوب‌ها بکنه؟ حضور شاهزاده رو چطور می‌بینید؟ بله، این نکته کلیدیه. نظام‌های سیاسی هر چقدر هم سرکوبگر و فاسد باشن، اگر که یک آلترناتیو تثبیت شده وجود نداشته، متاسفانه اونها میتونن به حکمرانی فاسد خودشون ادامه بدن. منتها وقتی یک آلترناتیو تثبیت شده به ظهور میکنه، در نمونه ما شاهزاده رضا پهلوی، این میتونه این اطمینان خاطر رو به غربیان و همچنین مردم ایران بده که پس از فروپاشی جمهوری اسلامی یا سرنگون شدن جمهوری اسلامی خلأ قدرت به وجود نمیاد، موج مهاجران به اروپا و کشورهای غربی به وجود نمیاد، گروه‌های تروریستی خطرناک از دل بقایای سپاه به وجود نمیاد و ایران و منطقه دچار آشوب و بی‌ثباتی نمیشه و شخصی است که این خلأ قدرت رو پر کنه و ثبات و امنیت رو در ایران برقرار کنه، البته با کمک مردم ایران. یک نگرانی هم وجود داره همزمان با این صحبت‌هایی که ما می‌کنیم. خب اخبار مذاکرات میاد، این که شاید آقای ترامپ بخواد با همین بدنه باقی مانده جمهوری اسلامی یک توافقی بکنه. راجع به اون شما چه فکر می‌کنید؟ ببین، خواسته آقای ترامپ اینه که با جمهوری اسلامی سازش بکنه، اما این یه مسئله است. مسئله اینه که واقعیت‌های روی زمین چیه. خواسته ها و یا شروط ترامپ از جمهوری اسلامی چیزی نیست که جمهوری اسلامی بتونه برآورده کنه. در حقیقت چیزی که ترامپ از جمهوری اسلامی میخواد تسلیم مطلقه. اگر جمهوری اسلامی میخواست تسلیم بشه، دوران بایدن حتی توافق میکرد که شکل تسلیم نداشت. حتی دوره ترامپ اگه میخواست تسلیم بشه، قبل از کشتن خامنه‌ای و فرماندهان ارشد سپاه میتونست این کارو کنه. بعد از حذف خامنه‌ای، موقعی که مجتبی بر منبر ولایت فقیه نشسته، پدرش کشته شده، فرزندش، همسرش کشته شده و فرماندهان ارشدش کشته شده، الان بیاد تسلیم بشه، در حقیقت یک نقطه پایان گذاشت در اعتبار سیاسی خودش. خیلی ممنونم از شما. امین صوفیامهر بود اینجا من رو همراهی میکرد. فرداد ما منتظریم ببینیم که آیا سخنرانی شاهزاده امروز برگزار خواهد شد یا نه. گزارش میکنیم و تا فردا شب هم ما همچنان این کنفرانس اقدام سیاسی رو دنبال خواهیم کرد از نزدیک. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از اجلاس سیپک در مرکز همایش گیلورد در تگزاس. امارات متحده عربی به متحدانش گفته آماده پیوستن به یک ائتلاف دریایی چند ملیتی برای بازگشایی تنگه هرمز. به گزارش فاینانشال تایمز، ابوظبی به آمریکا و دیگر کشورهای غربی اطلاع داده ممکنه نیروی دریایی امارات هم وارد این عملیات بشه. در همین حال بنا به گزارش‌ها، جمهوری اسلامی در اقدامی نادر مانع از عبور 2 کشتی متعلق به چین از تنگه هرمز شده. غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون، به ما پیوسته. آقای آشور، مقامات اماراتی در ابوظبی، در واشنگتن خیلی دیگه مخفی نمی‌کنن رویکردشون رو در مقابل جمهوری اسلامی. به نظر میسه که صبر اونها به پایان رسیده. چقدر محتمل می‌بینید ورود به شکلی نظامی امارات رو در روزهای پیش رو علیه جمهوری اسلامی؟ ولی بالطبع اماراتی ها همین الان خواستار این هستن مثل آمریکایی ها که بقیه کشورهای اروپایی و حتی آسیایی بیان در واقع یه سری کشتی های نظامیشون رو اینجا بفرستن. اما اروپایی ها تا اینجا واضح هستش که نمیخوان تا وقتی که جنگ ادامه داره در واقع هیچ گونه کشتی رو بفرستن، به خاطری که میدونن اینها رو در واقع هدف ایران قرار خواهند گرفت. کشورهای آسیایی مثل چین و ژاپن و کره و هند، اینها احتمالاً میخوان پشت پرده بعد از اینکه این جنگ تمام بشه با ایران مذاکره بکنن و اجازه خروج نفتی رو که اینجا میخرن رو به دست بیارن. اما کشوری مثل امارات در واقع همین الان آماده هستش، به خاطر اینکه بیشترین ضرر رو از جنگ بین اسرائیل و آمریکا از یک طرف و ایران در واقع اماراتی ها دیدن. حالا ایران رو که کنار بذاریم، چه کسی بیشترین ضرر رو دیده؟ امارات هستش و بعد از اون بقیه کشورهای کوچکتر منطقه هستند. بنابراین اینها بیشتر از هر کسی دیگری خواستار هر تحرکی هستند، هر حرکتی که باعث بشه که این در واقع بتونن اینها یه مقدار از ضرری که بهشون وارد بشه رو کم بکنن، از اون طرفداری خواهند کرد، از جمله اینکه بیان جزئی از یه ائتلاف بین‌المللی باشن که بیان تنگه هرمز رو و منطقه خلیج فارس، دریای عمان و دریای عرب رو، همه اینها رو بیان تحت کنترل بگیرن. اما در عمل در روی زمین الان این امکان پذیر نیست. چرا؟ به خاطر اینکه حتی کشتی‌های آمریکایی به سواحل ایران نزدیک نمیشن. تنگه هرمز یه چیزی حدود فکر می‌کنم 30 کیلومتر باشه اگه اشتباه نکنم، و این هر کشتی که از اونجا عبور بکنه، حتی مدرن ترین کشتی‌های آمریکایی که سیاست دفاعی کاملی دارن،
حتی اینها ممکن هستش مورد هدف پهپاد یا پهپادهای آبی که از زیر آب میان قرار بگیرن. برای این در عمل امکان پذیر نیست الان که هیچ کشوری بیاد اینجا رو کنترل بکنه، اما اماراتی ها آماده هستند اگر دیگران الان بپیوندن اینها هم با اونها خواهند پیوست. این در روی زمین من این رو نمیبینم که به زودی اتفاق بیفته. چقدر ولی برای اماراتی ها نگرانی وجود داره؟ چون دیدیم مثلا در مورد قطری ها راسلافان رو جمهوری اسلامی هدف قرار داد. البته اینطور نیست که امارات رو هدف نگرفتن، بیشتر از هر جای دیگر اونجا رو هم زدن، از جمله بعضی تاسیسات نفتی مثل فوجیره رو. ولی خب بخشی از زیرساخت‌های امارات در شهرهای مثل دبی و امارات میزبان شهروندان بین‌المللی از نزدیک 200 کشور جهان هستند. چقدر به نظرتون این خطر وجود داره که جمهوری اسلامی هم هزینه رو بسیار بالا ببره برای امارات؟ بله، در مورد قطر معروف هستش که تولید کننده اصلی گاز در دنیا هستش و بیشتر در واقع بزرگترین تولنده گاز LNG یا گاز سیار که با کشتی ها میره هستش و به خاطر همین هم هستش که ایران وقتی پارس جنوبی رو زدن اسرائیلی ها قطر رو زد که به خاطر که تمام دنیا اینها رو به عنوان تولید کننده گاز میدونه. اما امارات با اینکه تولید کننده گاز و نفت هستش، اما اون چیزی که معروف هستش امارات در واقع برای گاز و نفت نیست، بلکه معروفیتش به این هستش که یه جای بسیار مدرن صلح‌آمیز، جایی هستش که همه مردم از همه دنیا میتونن اینجا کار بکنن، چه فقرا از آسیا بیان و اینجا کارگر باشن، چه ثروتمندان اروپایی و آمریکایی و حتی روسی بیان اینجا مثلا جایگاهشون داشته باشن. کارگران یا کارمندان هندی و مصری و عراقی و غیره هستن. ایرانی ها تعداد بسیار زیادی اونجا هستن و این معروفیت امارات به این هستش که در واقع صلح کامل داره، آمادگی پذیرش همه داره، اون حالت اوتوپیا یا در واقع به نوعی بهشت روی زمین رو داره. به خاطر همین هم هست که ایران هدفش از بین بردن این هست، یعنی بیشترین ضرری که به امارات میشه بزنه نفتش نیست، بلکه بیشترین ضرر این تصویری هست که دنیا از امارات داره. الان تصویر امارات برای کسانی که از خارج میان، خاصتا ثروتمندان اروپایی و آمریکایی، تغییر کرده و هدف اصلی ایران هم این هستش برگشتن این تصویر، برخلاف تأسیسات نفتی که میشه ظرف 6 ماه اینا رو برای دوباره برگردون. اما تصویر امارات و تصویر دبی به عنوان اون منطقه بهشت روی زمین دنیا خیلی بیشتر طول خواهد کشید که برگرده. ممنونم از شما. غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون. بنابر گزارش آمریکا در حال بررسی اعزام 10,000 نیروی تازه به خاورمیانه است. این نیروی زمینی افزون بر هزاران تفنگدار دریایی که پیش از این دستور اعزام اونها به منطقه صادر شده بود. تا به حال جابجایی سربازان آمریکایی شامل هزاران نیروی تفنگدار دریایی و همینطور نیروهایی از لشکر 82 هوابرد ارتش آمریکاست. همزمان برخی گزارش‌های غیررسمی از احتمال اعزام واحدهای ویژه از جمله دلتا فورس و هنگ 75 تکاوران ارتش آمریکا خبر میدن. پیشتر هم بنا به گزارش‌ها ناو تهاجمی آبی خاکی تریپولی به همراه حدود 2500 تفنگدار دریایی به سمت حوزه سنتکام در خاورمیانه اعزام شده و قرار به ناو هواپیمابر آبراهام لینکن ملحق بشه. ناو تریپولی یکی از پیشرفته‌ترین ناوهای تهاجمی آبی خاکی نیروی دریایی آمریکا به شمار میره و توانایی حمل و پشتیبانی از دست کم 30 فروند جنگنده عمودپرواز F-35B و هواگردهای آسپری رو داره. همزمان گزارش‌ها از اعزام یگان 11 تفنگدار دریایی آمریکا به خاورمیانه حکایت داره. این ناوگروه شامل 2 فروند ناو تهاجمی آبی خاکی و 1 فروند ناو فرماندهی که قراره در حوزه سنتکام مستقر بشن. بر اساس برآوردها بین 2500 تا 5000 تفنگدار دریایی آمریکا این ناوگروه رو همراهی میکنن. ناو تهاجمی کامستاک با قابلیت حمل 4 هاورکرافت، تانک‌ها و تجهیزات سنگین رو با سرعت بالا از دریا مستقیما به خشکی میرسونن.
در ادامه استقرار گسترده نیروهای آمریکایی در روزهای گذشته، گزارش‌هایی از اعزام نیروهایی از لشکر 82 هوابرد ارتش این کشور به منطقه هم منتشر شده. لشکر 82 هوابرد آمریکا به عنوان نیروی واکنش سریع ارتش این کشور شناخته میشه و قابلیت استقرار در کوتاه‌ترین زمان رو داره. مأموریت اصلی نیروهای چترباز این لشکر تصرف سریع فرودگاه‌ها و دیگر نقاط کلیدی در مناطق درگیریه. با گذشت چند هفته از آغاز جنگ، حالا حدود 40,000 نیرو در پایگاه‌های منطقه‌ای و 10,000 نفر در ناوگروه‌های آبراهام لینکلن و جرالد مستقرند که با ورود نیروهای جدید این رقم به دست کم 60,000 نفر میرسه. این تقویت چشمگیر حضور نظامی با سیگنال‌های دیپلماتیک دونالد ترامپ در تضاد به نظر میاد. اعزام نیروهای بیشتر به منطقه میتونه نشان دهنده آمادگی آمریکا برای ورود به مرحله تازه‌ای از جنگ با هدف اجرای حملات محدود زمینی و تصرف نقاط راهبری باشه. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، تمام این آرایش نظامی و تغییراتی که داره صورت میگیره، نیروهایی که جدیدی که دارن وارد منطقه میشن، بوی تصرف زمینی رو میده، اینطور نیست؟ 100%. اون چیزی که جمهوری اسلامی همیشه روش حساب باز کرده بود این بود که آمریکا حتی هم اگر بزنه وارد زمین نخواهد شد، ولی به نظر میاد که این معادله یا کامل یا تا حدی داره تغییر پیدا میکنه. به نقشه که نگاه میکنید، خارک در غرب اگر حساب بشه، تنگه هرمز هم در شرق، به احتمال خیلی زیاد گرفتن تمامی این جزایر مهم خواهد بود از در تنگه هرمز تا خارک، یعنی ابو موسی، توم کوچک، توم بزرگ، بزرگترین جزیره و منطقه قشم هست. یمن هم یک نوار جزیره ایجاد کنن که دیگه جمهوری اسلامی نتواند ادامه به شرارت بده و بخواهد که لااقل کمتر بتونه مشکل ایجاد کنه برای اون آبراه اونجا. من دارم به آرایش نیرو نگاه میکنم، به خصوص نیروهای مارینز یا تفنگدارای دریایی که میارن برای اینه که بتونن یا همین جزیره ها رو تصرف کنن، همین که بتونن بیچهد یا یک سرکله روزنه ساحلی باز کنن و شاید قدم دوم این باشد که یک نوار آبی، یعنی از خلیج فارس درهای عمان این برش بشه چابهار، اونورش هم بشه تا حدود بندرعباس، شاید 100-150 کیلومتر غرب بندرعباس، یک نوار آبی خلیج فارسی به عمق 30 یا 40 یا 50 کیلومتر داخل خاک ایران رو هم ایالات متحده تصرف بکنه که برای خودش یک زون یا یک محیط اطمینان ایجاد کنه. نیروها که دارم نگاه میکنم، نیروهایی که خب بالاخره در جنب و جوششون رو نمیشه مخفی کرد، لشکر 82 هوابرد نیروی زمینی هست. نیروی زمینی چند تا لشکر هوابرد مختلف داره، 11 قطب بهش میگن 11th Arctic، اونا تو آلاسکان. 101 بهش میگن هوابرد ولی هوابرد نیست، ایر اسالت قبلا بوده هوابرد ولی ایر اسالت، یعنی اینا هم حالت هوا نیروزه با حمله با هلیکوپتر، ولی هوابرد اینطوری عملا لشکر اصلی 82 هست که قابلیت‌های خیلی رزم سریع رو هم داره و معمولا میاد اونجا که اهدافی رو بگیره. اینها نیرو ویژه ولی نیستن، در نظر داشته باشید. این با هنگ 75 رنجر، بهشون هم نمیگیم تکاور، رنجر اصلا با همه اینا کلاه سبز، رنجر، دلتا، سیل، همه اینا تکاورن، همه اینا کماندان، ولی کارهای مختلفی رو میکنن. لشکر 82 اگر بیاد هم قابلیت اینو داره که از آسمان اشغال بکنه، یعنی بیاد با چرت بازی، ولی کاملا نیروهای رزمی مکانیزه و نیروهای زرهی هم دارن. این لشکر 82 که بیاد توپ دارد، تانک دارد، کامیون داره، فقط نیست که همه از با چرت بیان با چیز کنن. و نیروهای دیگری که دارم نگاه میکنم و در این 1-2 هفته آینده شاید خبر هم برسه، نیروهای سنگین‌تر زرهی، نیروهای سنگین‌تر زرهی و نیروهای شاید بگیم پیاده مکانیزه، مثل لشکر 1، لشکر 2، لشکر 3، لشکر 4، لشکر 25 در منطقه هوایی بیشتر برای جاهای خیلی گرمسیری میبرن، ولی اون 4 لشکر اول پیاده، لشکر 1 تا 4 پیاده، لشکر 2 هم کمتر، اونا بیشتر در کره مستقرن. اینا لشکرهای پیاده کاملا مکانیزن. 82 هوابرد یا نیروهای تفنگدار دریایی میرن اینجا رو ضربت سریع میگیرن. لشکر 1، لشکر 3 پیاده اونجا رو تصرف میکنه و کنترل میکنه، یکی میگیره یکی نگه میداره و امنیت رو ایجاد میکنه. این وسط دارم میبینم که ولی نیروهای کلاه سبز یا بهشون میگن نیرو ویژه، اسپشیال فورسز و نیروهای هنگ 75 رنجر هم وارد عمل شدن. کاری که لشکر 82 میکنه رو عملا نیروی 75 رنجر میکنه، فقط به صورت خیلی کوچیک‌تر و خیلی سریع‌تر و خیلی ضربتی‌تر، به خصوص برای عملیات‌های ویژه‌ای که در شهرها یا در
اماکن بسیار های ولیو با ارزش هست، ممکنه تیم‌های ضربتی دلتا برن تو، ولی تیم‌های رنجر ایجاد امنیت رو در اون دور و بر بکنن. مثلا میخوام برن، مثلا میگم فلان کسی رو دستگیر کنن یا فلان کسی رو بکشن، اون 12 یا 15 نفر اولی و اصلی که به قول معروف پیکان این قضیه هستن جنگجویان دلتا خواهند بود، ولی اون 100 یا 70 یا 75 نفری که مطمئن میشن که اون محیط و اون شعاع امنه، اونا از هنگ 75 رنجرن. این امنیتی که بهش اشاره کردین آقای آرامش چطوری باید حصول بشه؟ همین الان پایگاه آمریکایی العدید در قطر که بالاخره فاصله قابل مقایسه تری داره، بیشتری داره در مقایسه با جایی مثل خارک، نمیتونن امنیتش رو به طور کامل مهیا بکنن، نیروهاشون رو تا حد زیادی از نه فقط این پایگاه، از بسیار از پایگاه‌های دیگر منطقه خارج کردن، علیرغم اینکه کلی موشک‌های پاتریوت و تادم اونجا مستقر هستن. چطور باید میشه امنیت نیروهای زمینی مستقر آمریکایی رو در جایی مثل خارک اون موقع فراهم کرد؟ خارک بعضیش باز فرق میکنه. خارک جزیره است، شما دیگه بالاخره تو جزیره آب راهشو ببنده دیگه آدم نمیاد، آدم نمیتونه بره دیگه، زاد و ولد هم بکنن یه 20 سالی طول میکشه. نه منظورم به موشک و پهپاد هست. به موشک و پهپاد همونه میگم، باید یک نوار مرزی، پهپاد و موشک به خصوص شما یک نوار مرزی بتونه درست کنید، یک بافر درست کنید دیگه، اینا نمیتونن از نزدیک خارک و بعد از عمق ایران عملا موشک و پهپاد رو بندازن، هم در کیفیتش و هم در کمیتش تاثیر ایجاد میکنه. ولی سرباز، تفنگدار، رنجر، کلاسبز، هوا، حالا چترباز، هر کس که در خاک هست، حالا چه در بافق، چه در خارک هست، چه در چابهار، در تیررس خواهد بود، به خصوص اونایی که در مینلند یا اصل خاک پیاده خواهند شد، مثلا در چابهار یا در بندر عباس، و این ذره خورد خواهد بود. هر کسی که فکر میکنه که موقعی که ما نیرو پیاده میکنیم بالاخره زده خورد نخواهد بود، هم تلفات دو جانبه خواهد بود، بدون شک تلفات طرف مقابل بیشتر خواهد بود، قابل مقایسه نیست قدرت ضرب و در هم کوبیدن نیروهای ایالات متحده. ولی همونطوری که در جنگ عراق و افغانستان هم اینطور بود، طرف مقابل تلفات گسترده میداد ولی از نیروهای ایالات متحده هم کشته میشد. به خاطر همین بازی دیگه بازی ویدیو گیم نیست که فکر کنید از بالای سیمیا میندازن میرن. این جنگ روی خیابون و جنگ در جاده و در جنگ در کوهستان، جنگی که دیگه شما با طرف مقابل رو دارید با اسلحه نیمه سبک هم دیگر رو هدف قرار میدید، خیلی فرق میکنه و روحیه جنگ هم مثلا عوض میکنه. اینطور دیگه نیستش که شما از بالا و فقط با حمایت از نیروی هوایی بیاید بزنید. البته در نظر داشته باشید بسیاری از این عملیات هوایی که داره الان انجام میشه، من نمیگم احتمال میدم، یقین دارم نیروهای عملیات ویژه و ریکانسنس، نیروهای رصد و دیدبانی عمیق توی خاک ایران هست که داره اهداف خیلی خوب و دقیق هم به اینها میده. یعنی اینطور نیستش که ما بکنید که اینا همه رو از بالا دارن میارن میزنن اینها، نه، اینا رو زمین هم نیروهای بسیار زبده هستن، معمولاً یا از نیروهای تاکتیکال نیرو هوایی یا از نیروهای ویژه نیرو زمینی ارتش ایالات متحده. ولی مرحله‌ای که من دارم میبینم جنگ برخلاف همه حرفایی که ترامپ زده بود که خب جنگ نمیخوام و فلان اینها، اول اینکه جمهوری اسلامی رو باید زد، دوم این جمهوری اسلامی دقت کرده دیگه اصلا اینا سر رهبرشون هم بکشید، همه‌شون هم بزنید بکشید، تمام ساختمان‌های جمهوری اسلامی رو هم خراب کنید، ولی صرف این که هنوز 10 تاشون هم بمونه میگن ما مقاومت کردیم و بردیم. یعنی مقاومت کردن و سیلی خوردن و تحقیر شدن و له شدن برای این جماعت افتخاره. بعد از من برن. متاسفم داره به این مرحله کشیده میشه. من هنوز خیلی دوستای زیادی همون هنگ 75 رنجر دارم که دارن از گردان یکشون از شرق ایالت جورجیا دیپلوی میشن، اعزام میشن، ولی یک وظیفه است و بعد انجام بشه و بعدم اینا نیروهای واقعا رزم بسیار بسیار خبره و آب دیدن. امیدوارم که هر چه زودتر این تموم بشه و جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران به زبالدان تاریخ بپیوندن. ممنونم از شما. آرش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن. نشست اضطراری شورای حقوق بشر درباره حمله به مدرسه ابتدایی شجره طیبه در میناب در ژنو برگزار شد. در این نشست از آمریکا خواسته شد تحقیقات در مورد این موضوع رو در کوتاه‌ترین زمان نهایی کنه و نتیجه رو به طور عمومی منتشر. در این حمله که در نخستین روز عملیات نظامی در ایران رخ داد، دست کم 175 نفر کشته شدند. نماینده بریتانیا در این نشست با محکوم کردن حمله به مدرسه ابتدایی در میناب گفت نباید سابقه رژیم ایران در کشتار و اعدام معترضان هم فراموش بشه. MENAB in Iran and across the region. Innocent civilians should never be caught in the crossfire. هیچگاه نبایستی هدف قرار بگیرن و ما
کنار بازماندهان و قربانیان هستن. ما هر راهی که لازم باشه و کاری که لازم باشه باید انجام بدیم که پایان بدیم به این مناقشه و ما نمیتونیم فراموش بکنیم سابقه حقوق بشری خود ایران. همین 2 ماه پیش ما یک جلسه این داشتیم که محکوم بکنیم که هزاران معترض ایرانی که فقط داشتن صلح‌آمیز اعتراض می‌کردن رو بهش بررسی بکنیم و همینطور مسئله مجازات اعدام و قطعی اینترنت. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت با ماست. آقای معماریان، فارغ از اینکه چه کسی زده باشه فاجعه بزرگی بود، اون هم در اولین روز جنگ نشانه‌هایی وجود داره، گزارش مستقلی وجود داره که انگشت اتهام رو بیشتر متوجه آمریکا میکنه. ایالات متحده میگه که هنوز داره تحقیق میکنه. چقدر فکر میکنید که واقعا تأخیر این تحقیق تا اینجا دلایل سیاسی داره یا دلایل فنی؟ اولا خیلی ممنون که به این موضوع میپردازین. مسئله مهمی هستش. همونطور که اشاره شد، صرف نظر از اینکه جمهوری اسلامی جنایت میکنه و افراد رو میکشه، در تظاهرات ماه دی ماه دیدیم که هزاران نفر رو قتل عام کرد، ولی اینکه حکومت جمهوری اسلامی حکومت جابری هست، نقض حقوق بشر میکنه، هیچ مجوزی برای هیچ کسی دیگه نیست که مردم ایران رو قتل عام بکنه. و در طی هفته‌های گذشته الان مشخص شده که وقتی که سازمان‌های مدنی، روزنامه‌نگاران، رسانه‌های بین‌المللی میتونن از طریق نقشه‌هایی که اوپن سورس هست، منبع باز هست، بتونن که تشخیص بدن که این یک مدرسه بوده و بسیاری گزارش‌های تحقیقی منتشر کردن در این خصوص که به وضوح نشون میده که این یک مدرسه بوده و کاملا حائل داشته از یک پادگان نظامی که بغلش بوده. اگر اونا میدونن، ایالات متحده که به آخرین تکنولوژی ها و فناوری های نظامی دسترسی داره و ابزار بسیار زیادی در خصوص شناسایی اهداف داره، قطعا میتونه که به راحتی و به سرعت این تصمیم رو بگیره و این تحقیقات خودش رو پایان بده و اعلام بکنه که به هر حال چه نقشی داشته، نقشی که داشته رو بهش اعتراف بکنه، عذرخواهی بکنه و مسیر رو برای پرداخت غرامت و دلجویی از بازماندگان آغاز بکنه. مسئله‌ای که هست مسئله سیاسی هست. ایالات متحده در طی سال‌های گذشته، طی 20 سال گذشته، حداقل ما از جریان جنگ افغانستان گرفته، بعد عراق گرفته، در موارد بسیاری که حتی مشخص شده که ایالات متحده غیر نظامیان رو مورد هدف قرار داده، در بسیاری از موارد بوده که به هر حال ممکن استش یک غرامت تسلیتی داده باشن ولی مسئولیت به عهده نگرفته باشن، یا حتی اصلا غرامت هم نداده باشن، ولی مشخص بوده که ایالات متحده این کارو کرده و در هیچ کدوم از مواردی که آمریکا در واقع غیر نظامیان به طور مستقیم مورد هدف قرار داده، میشه گفتش که من چک می‌کردم یعنی سابقه این موضوع رو، در هیچ کدوم از موارد هیچ کسی در دولت آمریکا پاسخگو نبوده و تحت مجازات قرار نگرفته، تحت پیگر قرار نگرفته و از این جهت خب تصویر تاریکی رو ایجاد کنه برای پاسخگویی. ولی خب طرح مسئله مهم هست، پذیرفتن ایالات متحده مهم هست، برای خانواده ها مهم هست و از این جهت به نظر من جلسه مهم بوده که این بحث مطرح شده. این پذیرفتن و عذرخواهی و احیانا در مراحل بعدی غرامت رو میشه فهمید، ولی اون منظر جنایت جنگی چقدر به نظرتون قابل اثبات هست با توجه به اینکه آمریکایی‌ها ممکنه بگن که ما رصد کافی کرده بودیم، گمان نمی‌کردیم که اونجا مدرسه هست؟ یعنی نیت هم خب بالاخره در این جور موارد معمولا در دادگاه‌ها مهمه. بله، از نظر اینکه آیا جنایت جنگی هست یا نه، باید تحقیقات مستقل انجام بشه و نشون داده بشه که در واقع نیت وجود داشته و این به طور خودخواسته و تصمیم ارادی وجود داشته پشت این حمله که اتفاق بیفته. این قطعاً اینو به عنوان یک جنایت جنگی ثبت خواهد کرد. مسئله اصلی اینجا این هستش که ایالات متحده در هیچ از دادگاه‌های بین‌المللی جهانی مثل دادگاه بین‌المللی کیفری اینترنشنال کورت آف جاستیس سازمان ملل و اینترنشنال کریمینال کورت یا دادگاه بین‌المللی کیفری در هیچشون عضو نیست و پاسخگویی نخواهد داشت. ولی در مجموع اینکه جنایت جنگی باشه نباشه مستلزم تحقیقات هست، تحقیقات مستقل هست و برای همین هم سازمان ملل این درخواست رو کرده که ایالات متحده تحقیقات خودش رو کامل بکنه و نتیجهش رو اعلام بکنه تا مشخص بشه که نیاز برای تحقیقات بیشتری هست یا نیست. ممنونم از شما امید معماریان از مؤسسه دان در دیترویت میشیگان و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ببینید.